بلیت حتما رو بسید نیمه کارم یه نفر سرشون نه ساختان رو از روی کلاهشون و از روی علامت‌هایی که روی کلاهشون می‌ذارن میشه پیدا کرد. برای ما هم سواله. برای ما هم سواله. در ورودی از بیرون شما نمای یک کاخ رو دارید، داخل که وارد میشید یه سری تابنما دارید. فضای داخلی مثلا این آرامگاه هولوش بگیرید تقریبا 30 متر مربع، ولی منطقه عاری از تزییناتی دیگه نداره. بیرون شما داخل بسیار ساده است، یعنی فقط کوه دقیق تراش خورده، تابوت‌ها رو از دل کوه تراشیدن و بعد جسد رو داخل تابوت‌ها قرار میدادن و روش رو خب ببینید ما میدونیم که پادشاه‌ها چه کسانی اینجا دفن بودن، اما نمیدونیم چه کسانی باهاشون دفن بودن. مثلا میدونیم این آرامگاه داریوش اول، ولی 9 عدد تابوت داخلشه، یکیش مال پادشاه، 8 تای دیگر رو نمیدونیم کی. یا مثلا در آرامگاه خشیارشاه 3 عدد تابوت هست، یکیش مال شاه، 2 تای دیگر رو نمیدونیم کی. نه دیگه، چون درها بسته بوده در اون زمان که ننوشتن، بعد از اونم باز شدن و این باز شدن باعث شده که ما دیگه از دست بدیم و نتونیم چیزی پیدا کنیم که نشون بده متعلق به چه. از راه دیگه در واقع مردار بردن؟ نه، از همین در بردن. اینو باید زمان اسکندر که حمله کرده اینو شکافته و غارت کرده. متحرکه در زمان خودش، در قابلیت باز و بسته شدن داره، ولی در وقتی آخرین جسد دفن میشه در رو طوری بست می‌بندن که مثل حالت پلم بشه و دیگه باز، ولی در دیگه از اون به بعد اگه می‌خواد بازش کنه با بشه و در شکست.
چون آثار شکسته رو ما یه سری گوشه ها داریم، اون چیز مشخص نیست ولی آثار شکستگی رو داریم. و جنازه ها زمان اسکندر خارج حدس میزنیم اون زمان باید باشه. بله. ببینید برش ها میتونه از همین الان در یک معدن سنگ چجوری برش میدن، از راسول و سیمبر و چیزا استفاده میکنن و میکنن. همونجا هم همین کار به صورت دستیه، ولی احتمالاً توی یه بخشای با گوبه و تیشه هست که چند تا گوبه رو بذاریم با هم بزنیم و یه باید از انفجارهای خفیف استفاده کنیم، یا مثلا بیام سوراخ ایجاد کنیم بتونیم چوب بذاریم داخلش، آب بهش بپاشیم و سنگ رو از هم باز کنیم. بله این برش اولیه است، این اولیه است و بعد دیگه شما با ابزار ریز دیگه باید اونجا گوشه در بیارید. شما بلوک اولیه رو با اون در میارید، بعد دیگه از ابزارهای دستی کوچیک استفاده کنید. اگر سوال دیگری دارید ببینید دسترسی قرار نیست دسترسی کسی. بله دیگه داربست های چوب بگو 28 نفر زد 5 ببینید 8 نفر اعلام من واسه روبروش بشه شما از این من میخوام شاد فعلا میگم اون اگه قبر 8 نفره چرا 28 تا عکس الان روش گذاشتن؟ کلا همه جا 28 نفر همه این 28 نفر خیلی سوال خیلی دقیقه خدمت شما عرض کنم. اوج قلمرو هخامنشی‌ها در زمان داریوش درست و ادامه دهندش هم خشایارشا هست. در زمان داریوش، زمانی که دارن ملل تابعه پارس ها رو میشمارن، 28 قوم میشمارن. اما مثلا در زمان خشایارشا ما میدونیم که مثلا در پلکان شرقی کاخ آبادان 23 ملت شمردن. قلمرو کوچیک نشده. ملت ها رو مثلا گفتن، مثال عرض می‌کنم خیلی مثال ها درست. مثلا در زمان داریوش گفتن آقا اصفهان یک قوم، یزد یک قوم، اما در زمان خشایار گفتن نه آقا این دوتا هر دو یک قوم. درست. یعنی به همین خاطر تفاوت داریم. اما چون داریوش اینجا 28 تا زده و آرامگاه‌های 28 تا استان بود. آرامگاه داریوشه اونم از این عدد 28 استفاده کردن. 28 ملت رو نقش کرد. این 4 تا عکس مال کیه؟ این 4 تا نگاره در اصل مال نرسه هست. یعنی اون فردی که وسط تاجش بلنده نرسه است، هفتمین پادشاه ساسانی که داره دیهیم میگیره از یک بانو و نفرات پشتش هم احتمالاً که پشت سر شاه هست احتمالاً باید جانشینش باشه. حدس میزنیم بر اساس مقام ها معمولاً پشت سر شاه قرار میگیره. نفر آخر هم همون در زمان خودش اصلا نقشش رو کامل نکردن، یعنی نیمه کاره رها شد. استاد کعبه‌ای که الان اینجا درست کردن قبل از قبله مسلمین تو عربستان یا بعدش؟ من یه نکته بگم، این که بهش میگیم این ما اسم این بنا رو نداریم، اسم براش نداریم چون شکل قبله زرتشت میگفتن که چون بهش نه ما بهش میگیم اسم خودش رو نداریم. مثلا ما در تخت می‌بینیم شهر پارس است، اسم داریم براش. بله اینجا اسم براش نداریم چون مکعب شکله بهش میگیم کعبه و بعد مصطلح شده دیگه مردم شروع کردن حساب کعبه زرتشت، ولی تا الان ربطی بینش پیدا نکردیم که این به زرتشت چه ربطی دارد. نه که قبله اول مسلمین که کعبه نبوده دیگه، قبل از اینا خب نه یعنی اون کپی برداری شده از حضرت ابراهیم، اینو بر اساس این. ببینید من توی مثال عرض می‌کنم، اینجا میخواد فیلم نگید چون توضیح خاصی درست. نگاه کنید. من در یک اقلیمی زندگی میکنم که بارون زیاد میاد، سقفمو شیربونی میزنم. یه نفر دیگه 130 سال نه خیلی عمق زیادی نه، 3 تا تاق‌نما کنار همه که تو هر کدوم 3 تا تابوت باشه. کلا چرا اسمشو گذاشتن نقش رستم؟ ببینید نقش رستم که آب و خاک و اینا رو مقدس می‌دونن، برای همین تو سنگ دفن می‌کردن. سوالی که هست که چرا رو نقش رستم، این سوال شما هم باشه. ببین مردم هخامنشی‌ها تمام شده، سلوکی اومده، اشکانی اومده. خب میدونیم در زمان هخامنشی، من براتون مثال میزنم، تخت جمشید اسمش پارس است، اما در زمان ساسانی، زمانی که شاپور سکانشاه میره تو تچر کتیله نیست، اسمش میذاره 100 ستون. حالا یا اسم قبلی یادش رفته، یعنی تو فاصله 600 سال،
فراموش کرده یا اسم جدیدی بهش داده، کاری نداره و بعدها هی اسم عوض شده. مردم تاریخ رو فراموش کردن، شاهنامه رو به عنوان تاریخ میخونند. احتمالاً باید اینا صحنه‌های نبرد رستم باشه با دشمنانش دیگه. چرا؟ چون توی شاهنامه بزرگترین پهلوان رستمه عملاً، یا حداقل اون که خیلی دوستش داریم رستمه. بس نقش نه این رستم شاهنامه با اون اصلا قابل مقایسه نیست، حتی زمانی با هم قابل مقایسه نیست. بعد از مرگ رستم در شاهنامه وقتی که پادشاهان بعدی میاد تازه میایم تاریخ نگاری میکنیم، میگیم احتمالاً باید این اردشیر درازدست هخامنشی اصلا قابل مقایسه با هم نیست. جناب ما اسم میتونه باشه درا باز شده. سیسمارم اومده اینجا سوال داره فکر کنم. ما اینجا بهشون دوزمون اون نقشی که اسب روشه، اون نقشی که اسب روشه، اون یکی زانو زده چیه جریانش؟ به نظر من اونجا همکار من جلوی نقشه وایسادن توضیح بده خیلی راحت تره. گرفتم تو از یک با یک استاد کسی هست در مورد این اسب توضیح بده برامون؟ کدوم؟ شخصی که می‌بینید که بر روی اسب نشسته، شخصی هست که بسیار لباس پوشین و فراخی داره، گردنبندی رو به گردن داره، موهای بافته شده و کلاه کنگره‌دار. کلاه کنگره‌دار کلاهیه که در زمان گذشته از روی کلاه‌ها و از روی تاج‌ها پادشاه‌ها رو تشخیص می‌دادن. این نمادی که دارید روی کلاهش می‌بینید کنگره‌دار هست، کلاه شاهی ساسانی بزرگ هست. ایشون بر روی اسب نشسته، شخصی می‌بینید که دستش رو گرفته، آستینش رو در دست داره و در واقع یک نوع نماد تحقیر هست این شخص رو. و شخص دیگه هست که پای اون شخص آقای فیلیپ عرب هست، اون شخص والریان هست و شخص دیگه که به نام گوردانیوس زیر پای اسب افتاده. این نقش خیلی پیدا نیست ولی توی کارگران که تشریف می‌برن اینجا که این نقش کاملا مشخص هست جناب. پس اون شخص که زانو زده کیه الان؟ فیلیپ عرب. فیلیپ عرب از کدوم اومده؟ از کجا اومده؟ روم دیگه بعد جنگ اینها سرداران بزرگ بودن که اینها رو به زانو در آورده، در واقع داره قدرت خودش رو شاپورشاه عظمت قدرت خودش رو داره به سفره میکشه. و کتیبه هایی که داریم باز در مورد این کتیبه ها دور اون کعبه زرتوش هم اون پایین حک شدن که داستان جنگ های مختلف و نهایتا شاپورشاه هست. لباسش رو میبینید، بعد از این در میبینید که این لباس والریان از این سمت هست که میبینید باد داره از این سمت میبسته و لباس شاپورشاه ادامهش از اون بره باز در یک جهت میبسته. حجاری رو نشون میده که اینها خواستن زیبایی رو به تصویر بکشن، انگار باد داره در دو جهت. بله مربوط به داریوشاه بزرگ هست که 8 تا قبل توشه، درسته؟ در 3 تا اتاق 9 تا قبل توشه. همه اونجا هستن به غیر از فقط فرزندی که یعنی پدر، مادر، فرزنددار، همسر
فقط فرزندی که قرار بوده به پادشاهی برسه و ولیعهد آرامگاه دیگری داشته، چون باید شاه جدید میشده و شاه جدید داشت آرامگاه جداگانه داشت. این برمیگرده به چند سال پیش کلا الان؟ کلا سلسله هخامنشیان 2500 سال 2500 سلسله پایین که به این نقشه‌نگاران برمیگردن به 1800 سال پیش. پایینات عزیزان من اینا مربوط به دوره ساسانی هست. پدر اردشیر شاه بابکان در فیروزآباد 1800 سال پیش سلسله ساسانی رو پایه‌گذاری میکنه و ایشون پسر هست، پسر شاپورشاه هست که بعد شهرش در تازه. آقا شاپورشاه رو تو تاریخ الان برنامه‌ریزی کردن از چه قومیت‌هایی هست؟ مثلا از چه قومیت ترک، لور، کرد، فارس، از چه قومیتی مثلا؟ فارس سلسله ساسانی واقعا فارس بود، مال همین منطقه. من اینو واقعا چون نمیدونستم. جدن در جدش متولیای معبد آناهیتای استخر بله اردشیر بابکان که اینجا توی استخر بله و شاپور توی کعبه زرتشت بعد به مناسبت پیروزیش برای درگذشتگانش که آتش روشن میکنه میگه ساسان خدای، پاپکشاه، شاپورشاه پاپکان، اردشیر شاهنشاه که برسه به خودش. یه سوال دیگه هم داریم که این کعبه قبل از کعبه عربستان درست شد یا بعدش؟ اسم کعبه بوده 70-80 ساله بهش میگن. اسم چیزش نقارخانه یا ناقارخونه است و تقریبا مال دوره داریوش اول اینجا ساخته شد. پس یعنی برمیگرده به تقریبا 700-800 سال پیش از کعبه مسلمین حضرت ابراهیم چون زد عربستان رو. نه خیلی بدتر از اون. خیلی وقت‌تر از اون درسته؟ پس میشه بگیم کپی برداری کردن. این معماریش اورارتوییه. رفتی به حجاز دقیقاً شبیهشه. باش هر چیز مکعب شما میتونید بگید کعبه. مشابه همچین چیزی رو در ارمنستان میتونست اورارتویی. البته بخشش در ترکیه است، بخشش در ارمنستان مثلا میگن اورارتویی. قبر مالش که اون یکی قبره نوه داریوش این کعبه‌ای که درست کردن موقعی چی بوده؟ کاربرش معلوم نیست. آرامگاه بنا هخامنشی. این میشه پسر درسته؟ نه. دست شما در نکنه. مرسی، ممنون، سپاس. داریوش کلی خدا بیام. Koyunun cevabına ne? Mako. برگرده به 1800 و خورده سال پیش. نه 2500 سال پیش نیست. ساخت 450 سال قبل از میلاد ساخته.
Stay bigger, you fast. You fast. You fast. یکی ای وسطه عبال کرد خوردار که اردت داریم اینا رو کتاب اسطوره ها از خانم مهرجانی آموزگار تهیه کنید. 7 نفر بودن، همون 7 مقدس. اهورامزدا در رأسش هست، 6 نفر دیگه بر 3 نفر بر شونه راست و در شونه چپش دارن کمکش میدن. و اینها نمادهای زمینیش هستن، مثلا خرداد، بهمن، اسفند که میشه همون اسفند تا آرمعیتی یا همون سپند آرمزگان مثلا ما جشنشو مثلا یک روزشو جشن میگیریم. اینها ایزدهای زمینی نامهای زمینیشون میگه ایزدهای ریز کنن اهورامزدا و اهورامزدا همون نماد خدا شخص خاصی نبوده. این رو به این شکل نمایشش میدن. شخص نبوده. نه نقش زمینی داشته باشه. چیزی تو ذهنشون بوده تصویر کشیدن. اهورامزدا بوده. ولی اهورامزدا این داریش اونو تازه توضیح داد یکی خداوند تصویر رو برای ساختن فرق نقش حضرت محمد حضرت علی شما نمیدونید واقعا همچین شکلی بوده. اهورامزدا یا خداوند به این نگاه کنید در دوره ساسانی این زرتشت بود 100% زرتشت زرتشتی ها استفاده میکنن در نمادهای در جشن‌های آیینشون برسان یک چوب ازش استفاده میکنن. اون دستش هم حضره قدرت اردشیر و دستش رو به نماد احترام ساسانی بالا گرفته. یعنی این دستشو اینجوری گرفته؟ اینجوری گرفته. این به نماد نه اینا افرادای خاصی هن الان عکس گذاشتنیده یا فقط سرباز؟ وسطیه؟ بله وسطی بهرام دوم تاجش از نقش بیرون زده. اما اینجا شاه تاجش از نقش بیرون نزده. در نقش‌های ساسانی شاهان تاجشون از نقش بیرون زده اما اینجا نزده. این در برابرش اهورامزدا هست. اون سمت بهرام دوم هست، خانواده‌اش روبروشن و پشت سرش هم نظامیونشون هستن. ولی خانم اهورامزدا که میگید یه نمادی بوده شخصی بود ولی چیزی نبود چون یه کتابی چیز داد مال اهورامزدا به نام زبور یک کتاب آسمانیه برای کی چیز شد نازل شد به خاطر دست کی بود همون مال اهورامزدا بود. اهورامزدا شخص خاصی نیست. پس زبور برای کی چیز شد؟ من بالا این کتابه رو اطلاعی ازش ندارم. ببینید ما اصلا 5 تا کلا کتاب آسمانی داریم برای بشریت و مسئله است قدیم شخصی داریم چقدر کار 5 تا کتاب آسمانیمون یکی زبوره این صحافه که برای حضرت داوود نازل شد. زبور برای اهورامزدا بود اون یک رسالت پیغمبری آیین پاک صحاف مال داوود حضرت داوود بعد میاد تورات و انجیل که مال حضرت موسی و حضرت عیسی است آخریش هم قرآن. ما 5 تا کتاب آسمانی داریم. زبور اولیش مال اهورامزداست. مال همون زمان هخامنشیان گفتار نکردار نه انگلیسه از همون اینجا به زبور پاکترین آیین پاکترین چیز مال همون زبور. اهورامزدا یه نمادی نیست شخص بود. من این کتاب‌ها رو نخوندم اطلاعاتی ازش ندارم به خاطر همین خیلی ورود نمی‌کنمش ولی در تاریخی که من خوندم و رشته‌اش رو رفتم اهورامزدا شخص خاصی نیست. پس زبور برای کی نازل شد؟ نمی‌دونم بگم نخوندم. حالا بپرسید 5 تا کتاب آسمانی ما کلا ارزستگی‌ها گفتید برمیگردم به چند هزار سال پیش 1780 سال پیش. منم دستم در نکن. خیلی زحمت کشیدی. درست کردی ممنون. از پیچی دست داری بالایی که پیش
بعد پایینش نوشته خط زیر این قسمتی که زین اسب هست می‌بینید خط پهلوی ساسانی هست با میخی فرق داره. پهلوی ساسانی تنها اولین باری هم که نام ایران رو ما در کتی راه می‌بینیم روی سینه اسب این طرفیه. ببینه شکل سر شیر هست بالاش گردن اسب دو تا سر شیر این کتیبه هم نوشته که من پادشاه ایران و غیر ایرانی ها هستم. یعنی اولین بار نام ایران رو ما در ایران اینا زنجیرن زیر اسب. اینا که زیر این اسبان چیه؟ رضا تاریخ نون سایگا زبور مال اقام بدن اسب به اسب سریع‌تر بعد اون دایره همین حالت کوزه داره. همین میخورده به پاش میخورده سریع‌تر حرکت میکرده. اهورامزدا سوار بر اسب اردشیر در جلوش هست. اهورامزدا حلقه قدرت رو داره به اردشیر میده. دستش اینجوری دراز کرده که حلقه قدرت رو بگیره. یک شخص نظامی هست که داره اردشیر محافظت میکنه. یک مگس پران دستش هست. دو نفر زیر سم اسبا هستن. سم اسب اهورامزدا است اهریمنه و در زیر سم اسب اردشیر هم اردوان هست که اردشیر در جنگی بر اردوان پیروز میشه و سلسله ساسانی ها تأسیس میشه. سپاس. کدوم؟ اون سر بهرام دومه که در وسط ایستاده، شمشیرش روی زمینه، نگاهش به سمت خانواده.